امشب در 24 زنده از دبی دونالد ترامپ گفته ایران باید سریعاً اقدام کنه. رئیس جمهوری آمریکا میگه پیشنهاد مشخصی به ایران ارائه کرده، اما عراقچی میگه تهران هنوز چیزی دریافت نکرده. پایان سفر رئیس جمهوری آمریکا به خاورمیانه با قراردادهای اقتصادی، لغو تحریم‌های سوریه و هشدارهای تازه به ایران. رسانه‌های حامی ترامپ این سفر رو پر از پیروزی‌های دیپلماتیک و تجاری نامیدن. از دبی در امارات متحده عربی، این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه ایران میگه تهران هنوز پیشنهاد مکتوبی از آمریکا برای توافق هسته‌ای دریافت نکرده. عباس عراقچی گفته ایده هایی به طرف مقابل ارائه شده اما پاسخ مکتوبی دریافت نشده. این واکنش بعد از اونه که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در پایان سفرش به خاورمیانه گفت ایران پیشنهادی دریافت کرده و باید سریع اقدام کنه. آنها پیشنهادی را دریافت کردند، اما مهمتر از همه می‌دانند که باید سریع اقدام کنند وگرنه اتفاق بدی خواهد افتاد. همکارم سمیرا قرایی همینجا در دبی به ما پیوسته. به نظر میسه که دو طرف درک کاملا متفاوتی دارن که آیا پیشنهادی دریافت شده یا نه. آقای ترامپ میگه پیشنهاد دادیم، آقای عراقچی میگه چیزی دریافت نکردیم. با توجه به اون داستانی که برای نامه پیش آمد خیلی راحت و ساده میشه حدس زد که سناریوی مشابهی در جریان باشه. اون زمان هم آقای ترامپ آمد در مصاحبهش با فاکس، خانم بارتیلومو گفت که من یک نامه نوشتم به علی خامنه‌ای و فرستادم و بعد ما متوجه شدیم همون زمان که جمهوری اسلامی نامه رو دریافت نکرده. از طرف نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد هم گفتن نامه دریافت نشده، تا اینکه کاشف عمل آمد که بعدتر ایالات متحده نامه رو به انور قرقاش داده از دیپلمات‌های بسیار برجسته همین جایی که درش هستیم، امارات متحده عربی، که به علی خامنه‌ای نامه رو تحویل دادن. به نظر میرسه سناریو مشابه باشه. اول بار وبسایت خبری آکسیوس آمد گزارش رو منتشر کرد و گفت که یک پروپوزال، یک پیشنهاد مکتوب رو ایالات متحده آقای ویتکوف روز یکشنبه به عراقچی در عمان تحویل داده. در خور توجه بود از این نظر که در تمامی این 3 دور قبلی که صحبت کرده بودن چیز مکتوبی که ببرن خانه بررسی بکنن رد و بدل نشده بود. در اولین دور از مذاکرات به گفته آکسیوس آقای عراقچی پیشنهاد مکتوبی رو آورده بود که بگه اینها شروط ماست و ما می‌خوایم که اینطوری پیش بره و این چیزا رو می‌خوایم ته این توافق ما به دست بیاریم، این چیزها رو هم می‌تونیم به شما بدیم. آقای ویتکوف به آقای عراقچی گفته بود خیلی زوده برای این حرفا، برای اینکه بخوای دست ما کاغذ بدی. ما فعلا می‌خوایم ببینیم که شما نیت چیه، ارادت برای این گفتگوها چیه. تا دور 4 که به هر حال به نظر میرسه که ایالات متحده تصمیم گرفته پیشنهاد مکتوبی رو به ایالات متحده بده. این رو ما فکر می‌کردیم روز یکشنبه این پیشنهاد رو دادن. نکته در خور توجه اینه که ما الان می‌دونیم چنین پیشنهاد مکتوبی 100% در کاره. یعنی اگرچه که به نقل از منابع آگاه بود، الان دیگه منبع ما آقای ترامپه. امروز آخرین سوالی که از آقای ترامپ در پایان این سفر منطقه‌ای پرسیده شد قبل از اینکه هواپیماش از باند ابوظبی بلند شه راجع به ایران بود و اینکه آیا خبر درسته که شما یک پیشنهاد مکتوب دادید به جمهوری اسلامی، که آقای ترامپ تایید کرد. جمله اول گفت بله ما بهشون پیشنهاد مکتوب دادیم. جمله دوم گفت باید خیلی سریع عمل بکنن. جمله سوم اگر نکنند براشون بسیار بد خواهد بود. در این مدتی هم که اینجا بود این موضوع چماق و هویج به نظر خیلی پررنگ‌تر مشهود بود، به خصوص موقعی که در قطر بود و با امیر قطر داشت صحبت می‌کرد. پیش از برنامه هم با هم گپ می‌زدیم. یه چیزی به امیر قطر گفت که اینجا در منطقه همه به من میگن که جمهوری اسلامی رو بزن، شما می‌خواید که من فعلا دست نگه دارم. خیلی گویا بود و خیلی جالب بود اون حرفش. هر چند ما داریم بین خطوط رو می‌خونیم. آقای ترامپ به امیر قطر گفتش که همه از من می‌خوان که کار قهری بکنم، بزنم و تو تنها کسی هستی که داری مخالفت میکنی و جمهوری اسلامی باید خیلی خوشحال باشه که تو پشت سرش هستی. چون قبلش از ریاض میآمد به دوحه، به هر حال برای هر شنونده عاقلی سوال بود که خب مگه در ریاض چیز دیگری به تو گفتن یا مگر چیزهای دیگری داری میشنوی که الان میگی فقط تو به من میگی که نزن. اینها ظرایف جالبی بود که در این سفر روشن شد. آقای ترامپ نمیدونم چقدر میشه گفت که همچنان
چماق و هویج بود. نمیخوام این رو بگم، میخوام بگم که بیش از همیشه نشون داد که نسبت به مذاکره بازه و دلش توافق رو میخواد. هر جا که رفت، در هر برنامه‌ای که نشست، گفت من میخوام این رو از طریق دیپلماسی حل بکنم. گفت که میخواد که جمهوری اسلامی بیاد با دیپلماسی مسئله رو حل بکنند. در برخی جاها از کارزار فشار حداکثری گفت، مثل در اون سخنرانی بسیار تاریخیش در فروم سرمایه‌گذاری ریاض. در جاهای دیگه بحث گزینه بسیار بد، مرگ میلیون ها آدم. به هر حال و اینکه فرصت نیست رو هم هی داره تکرار میکنه. این فرصت نیستش. به هر حال میدونیم یه ضرب الاجل 2 ماهه داده بود که این ضرب الاجل هم همین الانا باید تموم بشه. اگر بخوایم به اون حرفای قبلی آقای ترامپ فکر کنیم و روش حساب بکنیم، روشن نیست که آیا در پروپوزال، در پیشنهاد مکتوب، آیا ضرب الاجل هم قید شده یا نه، اصلا پروپوزال محتواش چیه، اینها هم اصلا برامون روشن نیست. ولی حدسی که میشه زد اینه که بحث غنیسازی 0% درش مطرح شده، به این خاطر که خب جمهوری اسلامی هم در این 4-5 روز اخیر تقلای زیادی کرد که بگه حق غنیسازی حق اساسی من هست. به موجب NPT حرف اشتباهی نمیزنن. تمامی کشورهای امضا کننده پیمان عدم اشاع NPT حق غنیسازی دارند، ولی غنیسازی صلح آمیز. اینها هم میگن ما امضا کردیم پس ما هم میتونیم غنیسازی بکنیم. عراقچی میگه ما برای حق غنیسازی خون دادیم و از این حق هم نمیگذریم. در همین چیزی هم که در اکس منتشر کرده ساعتی پیش همین رو گفته که ما خط قرمزمونه. ولی میدونیم از سمت آمریکا که حالا یه مقدار بحران بود، ولی من بر اساس صحبت‌های آقای ونس که ما در جبهه مخالف میدونستیمش، فکر می‌کردیم میذاره ایران غنیسازی بکنه، اون آخرین حرفی که زد راجع به این بود که غنیسازی نمیتونه در داخل ایران انجام بده. پس پیشنهاد نشون میده که حرف ایالات متحده یکاسه شده، پیشنهاد تکلیفشون معلوم شده در رابطه با غنیسازی و باید دید که جمهوری اسلامی چه میکنه. نکته آخر که میخوام بگم راجع به تحولات منطقه‌ای، به هر حال حالا راجعش بیشتر صحبت خواهیم کرد. نکته اساسی اینه که همین الان که این قطع خبرهای خوب و دیپلماسی و سیاست‌های آمریکا در منطقه رو داریم میگیم، اسرائیل و حوثی‌ها دارن به هم حمله میکنند و ایالات متحده با حوثی‌ها آتش بس کرده. خود همین مسئله اسرائیل داره همچنان به حوثی‌ها حمله میکنه. همین امروز هم حملاتی بوده و آقای نتانیاهو هم اشاراتی کرده که یک مقدار باید در این کلیت آمریکا در منطقه جمهوری اسلامی و تمام این تنش‌ها که 2 ساله ما شاهدش بودیم، باید اینها رو همه رو با هم ببینیم. بریم صحبت‌های آقای نتانیاهو رو فردا با هم گوش بدیم. همانطور که گفتیم اگر حوثی‌ها به شلیک موشک به سمت اسرائیل ادامه دهند، ضربات دردناکی دریافت خواهند کرد. رهبرانشان هم مورد حمله قرار خواهند گرفت. همان کاری که ما با ضیف و سنوار در غزه، نصرالله در بیروت و هنیه در تهران انجام دادیم. با عبدالمالک حوثی در یمن هم همان کار را خواهیم کرد. البته صحبت‌های وزیر دفاع اسرائیل بود. اسرائیل کاست در کنار بنیامین نتانیاهو نخست وزیر کشور. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، در این 3 کشوری که آقای ترامپ در این چند روز گذشته بهشون سفر کرد در خاورمیانه، در همه جا اسم ایران تکرار شد. در این چند ساعت گذشته که سوار هواپیمای ایرفورس وان راهی واشنگتن دی سی هم هست، دوباره حرف ایران مطرح شده و همه نگاه‌ها در مورد این هستش که مذاکرات به کجا میرسه. آقای ترامپ به نظر میرسه که همچنان محتاطانه خوشبینه، ولی داره تکرار میکنه که زمان خیلی کوتاهه و ایران باید خیلی سریع تصمیم بگیره. به خاطر این اسم ایران در تمام این سفرها وجود داشته، به خاطر اینکه تمام اون قراردادهای اقتصادی که ترامپ به دست آورده موفقیت و کشورهای عربی به نظر من موفق شدن، هر دو طرف راضی هستن از این قراردادهای اقتصادی. یک موضوع و یک اکتر خیلی مهمی وجود داره که این قراردادها و این سرمایه‌گذاری راحت بتونه راهش رو خودش رو بگیره و به هر دو طرف سود برسونه، اون جمهوری اسلامی ایرانه. چون که برای هر توسعه اقتصادی امنیت شرط اوله و اگر جمهوری اسلامی دست از اعمال خرابکارانه خود در خاورمیانه بر نداره و دوباره قدرت بگیره و بخواد گروه شبه نظامی رو دوباره در خاورمیانه زنده کنه، گروه شبه نظامی که میدونیم خب مثل یک دومینویی بعد از حزب الله شکست خوردن و الان حوثی ها رو داره که یکی از کارت‌های قوی جمهوری اسلامی. بدون متوقف کردن این اعمال جمهوری اسلامی، این سفرها و این موفقیت‌ها نمیتونه به نتیجه برسه. پس مطمئناً بحث سفر ترامپ و بحث در مورد ایران که
یکی از این موضوع است. در اینکه سخنان ترامپ یک حالت امیدوار کننده یا امیدی داره و مثبت در اینکه به مذاکرات برسه، به نظر من در این سخنرانیایی که از ترامپ دیدیم بیش از 100 روزی که در قدرت بوده در دوره دوم ریاست جمهوریش آشنا هستیم. ترامپ حتی در مورد صلح با روسیه هم، در حالی که میدونیم که هر بار رسیدن به این که بگن حتی ترامپ قراره پوتین رو ببینه، دیدیم که به هیچ صلحی نرسیدن و هنوز ادامه داره و هنوز هم هی میگه که ما میرسیم. در مورد جمهوری اسلامی هم من اینجوری میخونم این صحبت‌های ترامپ رو که با اینکه میدونه که جمهوری اسلامی از همین آخرین سخنان عراقچی چیزی که نوشته در اکس یا توییتر قبلی داره میگه که قبول نمیکنن اون شرطی که هم الان همونطور که خیلی عالی خانم قرایی توضیح دادن در مورد سناریوهایی که وجود داره، نامه‌هایی که فرستاده شده، نشون میده که جمهوری اسلامی این پیشنهاد آمریکا که کاملا از بین بردن برنامه هسته جمهوری اسلامی است رو رد میکنه. با این حالم ترامپ میگه خب مذاکره ما داریم به توافقاتی میرسیم و اون حالت بولد کردن با صدای بلند گفتن با صدای یواش گفتن، اون بلند گفتن رو میگه ما به توافق میرسیم، یواش گفتن رو میگه اگر نه سناریوهای بعدی در کاره که همون حمله نظامیه. این تضاد روایت ها رو چطور میبینید که آقای ترامپ میگه پیشنهاد روشنی به ایران فرستادیم، عباس عراقچی میگه هیچی دریافت نکردیم؟ خب همونطور که گفتم خانم قرایی واقعا یکی از خبرنگارای خیلی کارکشته و خیلی عالی هستن. وقتی جزئیات رو میگم برای من زیاد اون موضوع رو طرح نمی‌کنم که جمهوری اسلامی چطور با این سناریوها بازی میکنه. ممکنه خب چیزی که الان جمهوری اسلامی میگن خب نامه‌ای که فرستادن به عمان و ما از عمانی‌ها دریافت میکنیم، شکی نیست که هیچ از کشورهای عربی اگر نامه‌ای از طرف آمریکا به دستشون برسه که بخوام به جمهوری اسلامی برسونن تأخیری در این رساندن نامه خواهند داشت یا تعللی خواهند داشت، این سریعا به دست جمهوری اسلامی خواهد رسید. ولی به نظر این رو باید به فالنی گرفت که عراقچی داره میگه نامی به دست من نرسیده. شاید این برای آمریکایی‌ها مخصوصا ترامپ و ویتکاف یه دونه وارنینگی باشه، یک بدونن که با چه کشوری با چه وزیر خارجه شما سر کار دارید که حتی انکار میکنن گرفتن نامه‌ای که به دستشون رسیده، همون نامه‌ای که به خامنه‌ای هم رسید انکار کردن و آخرش اومدن گفتن بله رسیده و جواب نامه هم دادن. پس اینجا یک به نظر من این خوبه که داریم میبینیم که با چه کسی دارید مذاکره میکنید و اینکه جمهوری اسلامی هر بازی رو میخواد انجام بده چون که جوابش رو نداره که اون چیزی که ترامپ میخواد رو به ترامپ بده و اون سایه جنگ رو از خودش دور کنه. و از یه طرف هم باید در مورد اروپایی هم صحبت کنیم چون یه چیزی که الان جمهوری اسلامی میخواد انجام بده با نشستی که در ترکیه با نمایندگان اروپا داشته، داره سعی میکنه اروپایی‌ها رو راضی کنه که مکانیزم ماشه رو فعال نکنه، چون که اینجا نکته اساسی و مهم در تمام مذاکرات زمان هست. زمان محدود، جمهوری اسلامی نمیتونه با اون کارت همیشگی بازی با زمان و خریدن زمان با ادامه دار کردن این مذاکرات بتونه این موضوع رو حل کنه. برای همین هم هست دارن این سناریو رو بازی میکنن که چگونه میتونن ترامپ رو قانع کنن که از این خواسته های حداکثری خودش عقب بکشه. ممنونم از شما. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن دی سی با ما. بیننده ویژه برنامه 24 از سفر ترامپ به خاورمیانه هستید از دبی. همونطور که اشاره شد رئیس جمهوری آمریکا سفر مهم خاورمیانه ایش رو با معاملات اقتصادی، لغو تحریم‌های سوریه و هشدار به ایران به پایان رسوند. بعضی از رسانه‌ها در آمریکا این سفر رو مملو از پیروزی‌های دیپلماتیک و تجاری برای دونالد ترامپ خوندن. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، به نظر میرسه که آقای ترامپ کم و بیش دست پر داره برمیگرده به واشنگتن دی سی و دلایلی برای شادمانی داره. خب به مطبوعات باید نگاه کنید ببینید واقعا ایشون این سفری که به خاورمیانه انجام داد در مطبوعات طوفانی به پا کرده است، چه موافق ترامپ باشن چه مخالف آقای ترامپ. به مطبوعات موافق آقای ترامپ بپردازیم. همونجوری که شما گفتید 140 خورده میلیارد دلار قراردادهای تسلیحاتی با عربستان سعودی که بزرگترین قرارداد تسلیحاتی تاریخ دو کشور بوده است. این به چه معنی خواهد بود؟ چقدر از این تسلیحات قرار است در داخل عربستان تولید بشود، چقدر از این تسلیحات در آمریکا قرار است تولید بشود و در نوبت قرار است بماند، به خاطر که می‌دونیم آمریکایی‌ها در مورد خیلی از این تسلیحات کلی کشورهای دیگه هم ازشون میخواد، مثل F-35 هایی که عربستان خواسته است. کی میخواد تحویل بدن، چند سال طول بکشد، اینجا تو کنگره چقدر طول میکشد. الان صحبت ها راجع به این است که کنگره باید هر چه سریعتر اقدام بکند، جمهوری خواهان باید هر چه سریعتر بیان این قراردادهای تسلیحاتی رو در کمیته های مختلف تصویب بکنن.
ضمن اینکه دموکرات‌ها در عین حال سعی کردن تا اونجا که می‌توانند چوب لای چرخ آقای ترامپ بگذارن، در حالی که این سفر رو انجام میداد. یک قرارداد تسلیحاتی که قبلا تصویب شده بود به مبلغ 1.4 میلیارد دلار به امارات متحده عربی رو وزارت خارجه ترامپ تایید کرد. اینجا دموکرات‌ها فردا روز پنجشنبه آمدن سعی کردن جلوشو بگیرن. 2 تا کمیته مختلف در مجلس و سنا دموکرات‌ها رأی دادن که قطعنامه‌ای صادر کنن جلوی فروش سلاح به امارات متحده عربی رو به خاطر اون چیزی که سناتورهای دموکرات میگویند دخالت کشور امارات متحده در جنگ سودان است و اون رو متهم میکنن به نسل‌کشی. اماراتی‌ها این رو کاملا تکذیب میکنن، ولی آقای ترامپ گفت توجهی نخواهد کرد به رأی کنگره و این تسلیحات فروخته خواهد شد. در زمینه‌های اقتصادی داستان این در واقع AI و این دیتا سنترهایی که تمام شرکت‌های بزرگ آمریکایی گفتن میخوان بسازن، این راکتورهای هسته‌ای که در عربستان قرار است گذاشته بشود در امارات، اینا قرار است برق تولید کند برای خیلی از این دیتا سنترها. این دیتا سنترها این کشورها رو تبدیل خواهد کرد به کشور سرویس دهنده کلاود و بیزنس هایی که از اون دور و بر میآید. و دموکرات ها هم از اون ور میگویند این هواپیمایی که قطری ها به آقای ترامپ دادن این خودش یک داستان است. برخی ها در کنگره شوکه هستند از اینکه آقای ترامپ چقدر ناگهان فاصله‌اش رو با اسرائیل زیاد کرد. در مورد سوریه میگویند حتی با دولت خودش مشورت نکرده بود و این تحریم‌ها رو برداشت. و فعلا تحلیل‌ها در مورد سفر ترامپ به خاورمیانه ادامه دارد، اما تنها مسئله‌ای که همه منتظر هستند تا نظر آقای ترامپ رو در این زمینه بشنوند مسئله مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی است. ممنونم از تو. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. در گفتگویی که با سباستیان گورکا معاون مشاور رئیس جمهوری آمریکا داشتم ازش درباره مذاکرات هسته‌ای میان آمریکا و ایران پرسیدم. اینکه با توجه به همه لفاظی‌های تهران و هشدارهای ترامپ به جمهوری اسلامی و همزمان خوشبینی او نسبت به احتمال توافق، آیا احتمال رویارویی هنوز وجود داره یا نه؟ With President Trump, با رئیس جمهور ترامپ همه چیز بر اساس مسیر تعیین شده در کمپین انتخابات امکان پذیره. اون از عبارتی استفاده کرده که واقعاً با حضور 50 سالش در تجارت، 8 سال کار در سیاست و کارهایی که در دور اول ریاست جمهوری الان انجام میده نشون داده شده. اونم باور با آمریکاست. این که آمریکایی‌ها کارهای غیر ممکن رو انجام شدنی میدونن. این کاریه که انجام داده، چه در مورد تعرفه‌ها، چه در مورد مرز، چه با حوثی‌ها و چه در مورد ایران. هیچ محدودیتی برای اون چه آمریکا میتونه انجام بده وجود نداره. وقتی کسی مثل ترامپ رئیس جمهور باشه، شاید اون مهمترین رهبر در تاریخ معاصر آمریکاه. ایران یک رژیم دینسالار فاشیستیه، رژیم تهران دیکتاتوره. ما باید رهبر ایران رو وادار کنیم که موافقت کنه. این یه پیام روشنه. ما به ایران اجازه نمیدیم که برنامه تسلیحات هسته‌ایش رو حفظ کنه. رئیس جمهوری هم واضح گفته که به ایران اجازه نمیده به عنوان بزرگترین کشور حامی تروریسم به تامین مالی و آموزش و هدایت نیروهای نیابتیش در سراسر منطقه ادامه بده. یا این دو کار تموم میشه یا همونطور که رئیس جمهور روشن گفته پیامدهای فاجعه باری برای دیکتاتور تهران خواهد داشت. ما جنگ نمیخوایم، اما اجازه نمیدیم ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. رئیس جمهوری هم در سخنرانیش در مقر نیروهای آمریکایی در منطقه گفت که به ایران اجازه نمیدیم میلیاردها دلار رو برای تامین مالی گروه‌های جهادی عام از شیعه و سنی تخصیص بده. گروهایی که بسیاری از کشورها در منطقه رو بی‌ثبات کردن و مردم بیگناه رو میکشن. بنابراین ما جنگ نمیخوایم. رئیس جمهوری تا حدی با وعده پایان دادن به جنگ انتخاب شده، اما منافع آمریکا مهمترین چیزه. منافع آمریکا همون چیزی که رئیس جمهوری آمریکا ازش نمایندگی میکنه. ما به یک رژیم تکنوکرات فاشیستی، به دیکتاتورهای تشنه به خون در تهران اجازه نمیدیم به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنند. از سباستیان گورکا معاون مشاور رئیس جمهوری آمریکا همینطور پرسیدم اینکه به جای اینکه دونالد ترامپ به جای سفر به کشورهای متحد سنتیش از جمله فرانسه و بریتانیا به خاورمیانه بیاد و با سران کشورهای دیدار کنه که لزوما برخی از ارزش‌های دموکراتیک ایالات متحده رو ندارن مثل قطر، آیا نشون دهنده ایجاد یک مشارکت استراتژیک جدیده؟ آخرین سوال من از آقای گورکا در مورد لغو تحریم‌های آمریکا علیه سوریه و دیدگاه ترامپ در مورد الشر بود. ما کسی رو مستثنا نمی‌کنیم. شعار اول آمریکا به معنای یه آمریکای تنها نیست.
پیام رئیس جمهوری بسیار ساده است. اگر می‌خواهید در موفقیت آمریکا تحت رهبری اون سهیم باشید، میتونید دوست ما، شریک تجاری و متحد ما باشید. البته اگه مثل یک دوست رفتار کنید. اگر روی کالاهای ما تعرفه وضع کنید، مثل بعضی کشورها که تعرفه‌های 200% و 300% وضع کردن، خب شما دوست ما نیستید و ما با شما مثل یک دوست رفتار نخواهیم کرد. اما اگر می‌خواهید با ما کار کنید و کالاهاتون رو به آمریکا بفرستید و علیه دشمنان مشترکی از جمله سلفی‌ها، جهادی‌های وهابی یا سلطه کمونیستی چین با ما باشید، پس ما با شما شریکیم. ما هیچ کسی رو کنار نمی‌گذاریم. اگر ارزش‌های مانند ما رو دارید، اگر می‌خواهید با ما پیشرفت کنید، چه در خاورمیانه، چه اروپا، چه آفریقا یا آسیا، پس ما با شما کار می‌کنیم. اما شما باید مانند یک متحد و شریک عمل کنید. شما باید مانند یک دوست رفتار کنید. ما هیچ کسی رو تا زمانی که مانند یک دوست رفتار کنه کنار نمی‌ذاریم. اگر شما برای رسیدن به اهداف مشترک ما تلاش و به عنوان یک میانجی کمک کنید، پس نقشی برای شما وجود داره. مهم نیست در مورد کدوم کشور صحبت می‌کنیم، چه قطر باشه چه کشور دیگه‌ای. فکر می‌کنم هر کشوری در خاورمیانه این مسیر منطقی رو درک کرده. ما امیدوار بودیم که شاید سرمایه گذاری 1 تریلیون دلار باشه، اما رئیس جمهور این آخر هفته با تقریباً 4 تریلیون دلار سرمایه گذاری به آمریکا برمیگرده. بنابراین فرق نمیکنه چه کشوری باشه. روشنه که آینده چطور پیش میره. اگر بخواید کشورتان در آینده موفق باشه، این مسئله به داشتن رابطه سالم و مناسب با واشنگتن و مردم آمریکا بستگی داره. رئیس دولت جدید سوریه گفته که دیگه علاقه‌ای به سلفیگری جهادی وجود نداره. اون یک وطن پرست و میخواد سوریه رو بازسازی کنه، در صورتی که ما ازش حمایت کنیم. اما این کار باید با همکاری همه ملت‌ها، از جمله دروزی‌ها، مسیحیان و کردها و نمایندگیشون در بالاترین سطح در دولت باشه. رئیس جمهور ترامپ به وضوح گفت که دوست داره این مرد در ساختن دوباره سوریه موفق بشه. اگه اون در مبارزه ما علیه گروه‌های مانند داعش سهیم باشه، اگه امنیت زندانی‌هایی رو که جنگجویان خارجی در سوریه در اون نگهداری میشن حفظ کنه و اگر واقعاً برای تقسیم قدرت با همه سوری‌ها از هر مذهب و هر قومیتی آماده باشه، فرصتی اینجا ایجاد شده. الان وقتشه برای دولت دمشق. این بهترین چیزه. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از دبی به ما پیوسته. آقای الفک، الان چندین ساله که میشنویم ایالات متحده آمریکا دیگه شاید به اندازه قدیم خاورمیانه براش مهم نیست، تمرکزش متوجه آسیاست، داره منطقه رو ترک میکنه. اما الان میبینیم آقای ترامپ میاد به 3 کشور مهم حاشیه خلیج فارس سفر میکنه، با دولت حکومت جدید سوریه خوشوبش میکنه. آیا این یک شروع جدید، یک ریستارت روابط بین خاورمیانه و ایالات متحده؟ سلام خدمت شما و خدمت بینندگان گرامی. سوال بسیار بسیار مهمی رو مطرح کردید. ببینید تا الان بسیاری از تحلیل ها و بسیاری از پیش بینی ها این بود که ایالات متحده آمریکا پشتش رو به خاورمیانه داده و به منظور مواجهه و رویاری با چین به سوی آسیای دور داره حرکت میکنه. اما با آمدن آقای ترامپ در حقیقت یک تحول تاریخی در نگرش ایالات متحده آمریکا به منطقه خاورمیانه ایجاد شده. این را هم فراموش نکنیم. در زمانی که دولت بایدن در حقیقت بیش از هر دولت دیگری پشتش رو به خاورمیانه، خصوصا خاورمیانه عربی کرده بود، این کشورها هم تونستن نقشی رو ایفا بکنن که به ایالات متحده آمریکا این پیام را برسونن که اگر شما نمیخواید در اینجا نقش ایفا بکنید، جایگزین وجود داره. در رابطه با جنگ اوکراین دیدیم کشورهای منطقه در حقیقت به قول معروف چوب را از وسط گرفتن و گفتن ما نه در کنار روسیه خواهیم بود و نه بر علیه روسیه، و در این حال سعی کردن نقش میانجی رو ایفا بکنن، در صورتی که از لحاظ تاریخی اینا متحدان استراتژیک ایالات متحده آمریکا بودن. از طرف دیگه چین که قرار بود آمریکا پشتش رو به این منطقه بده و به سوی چین بره، خود چین به این منطقه آمد و کشورهای عربی منطقه هم تونستن از این برگ برای فرستادن پیام به ایالات متحده آمریکا استفاده کنند. به همین دلیل بود که ترامپ در حقیقت این حس رو کرد که باید بار دیگر نقش ایالات متحده آمریکا به عنوان یک شریک استراتژیک
آن هم از دروازه اقتصاد به خاورمیانه برگرده. در نتیجه بسیاری از کارشناسان عرب در ریاض این سفر رو یک سفر تاریخی و حتی پیروزی برای کشورهای عربی و به ویژه برای پادشاهی سعودی ارزیابی کردند. آقای الفکلان، رویترز داره میگه که ظاهرا در همین هواپیمایی که الان عازم واشنگتن هست، آقای ترامپ به خبرنگاران گفته که در مورد سوریه با اسرائیل مشورت نکرده. چندان هم اسم اسرائیل در این سفر مطرح نشده. نه تنها مطرح نشده، میبینیم که آقای ترامپ با احمد الشر حاکم جدید سوریه هم ملاقات کرده که کشورش کم و بیش در تبادل آتش است با اسرائیل. این چه معنا و مفهومی داره به نظرتون؟ ببینید، آقای ترامپ سعی کرده برای اولین بار سیاست ایالات متحده آمریکا رو در قبال کشورهای عربی و اسرائیل درش یک نوع توازن ایجاد بکنه. من فکر نکنم که ایالات متحده آمریکا از اسرائیل دست بکشه یا بخواد دست به اقدامی بزنه که حداقل امنیت اسرائیل رو مورد خطر قرار بده. این از قابل تصور نیست و به نظر من کاملا بعیده. اما ایجاد نوعی توازن میان کشورهای عربی و اسرائیل ضرورت ارتباط با این کشورهاست. نمیشه با این کشورها شما مراوده چندین تریلیون دلار داشته باشید اما موازنه از لحاظ امنیتی، از لحاظ سیاسی به سود طرفی باشه که اصلا از ایالات متحده آمریکا پول میگیره، نه اینکه بیاد سرمایه گذاری بکنه. به نظر من ترامپ منفعت ایالات متحده آمریکا رو در این دیده که نوعی توازن رو در منطقه ایجاد بکنه و این رفتارهایی هم که از ایشون دیدید رفتارهایی بود که در حقیقت منعکس کننده تلاش ایشون برای ایجاد این توازن مورد درخواست کشورهای عربی است. ممنونم. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه، از همینجا در دبی با ما. نارضایتی مردم ایران از مقامات جمهوری اسلامی در واکنش به سفر دونالد ترامپ به خاورمیانه و قراردادهای کلان کشورهای منطقه با آمریکا ادامه داره. این نارضایتی عمدتاً ناشی از انزوای بین‌المللی ایران و مقایسه وضعیت ایران با پیشرفت کشورهای همسایه است. شمار زیادی از مخاطبان ایران اینترنشنال هم همزمان از ناتوانی جمهوری اسلامی در بهبود وضعیت کشور انتقاد کردند. آغاز سفر دونالد ترامپ به خاورمیانه، عقد قراردادهای 2000 میلیارد دلاری با همسایگان ما فقط نگاه، لغو تحریم‌های سوریه، ما فقط نگاه، آینده نگری کشورهای عربی، ما فقط افسوس که کجا بودیم در 46 سال پیش. خواستم مطلبی عرض کنم، اونم در مورد این سه کشور مسلمان حوزه خلیج فارس که آقای ترامپ سفر کردن بهشون. دقت کنید این کشورها مثل ما مسلمان هم، مثل ما نفت دارن، مثل ما گاز دارن و مثل ما تو خاورمیانه قرار گرفت. فرقشون با ما اینه که فکر میکنم اینا فقط رهبرانشون جوونن، رهبرانشون خوشفکرن و به فکر مردمشون. دقیقا برعکس رهبرای ما، برعکس دولت مردای ما که همه 90 سالن، همه قدیمی فکر میکنن. آقای پزشکیان جدیداً به فکر این افتاده که کشور رو ما دوباره میسازیم، کشور رو ما با مردم دوباره آبادش میکنیم. میخواستم بگم آقای پزشکیان، شما 45 سال چریدین، بردین، غارت کردین، چپاول کردین، دزدیدین، سرزمین‌های سرسبز ما رو به خزان تبدیل کردین، رودخانه‌های ما رو خشکوندین، تمام کشور رو به هلاکت رسوندین. خب حالا دیگه چیزی برای آبادانی نمونده. چی رو میخوای آباد کنی؟ شما اول ببین چیزی برای آب و آبادانی مونده؟ علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب، از لندن به ما پیوسته. آقای نوری‌زاده، حالا بعضی از این نظرها رو که به صورت صوتی بود شنیدیم، مطمئنم خود شما هم رسانه‌های اجتماعی رو رصد کردید. من نمیدونم برنامه‌ریزی شده بود یا نه، کسی برای آقای ترامپ نوشته بود یا نه، اما به نظر میرسه این مقایسه‌ای که بین ایران و کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس کرد و اشاراتی که مثلا به قطعی برق در ایران کرد، خیلی ارتباط برقرار کرد با بسیاری از ایرانی‌ها، به خصوص که اصلا خیلی از اونها میتونن حتی به منطقه دست کم
سفر بکنن، میان وضعیت زندگی رو در جایی مثل همین جایی که ما هستیم دبی میبینن. چقدر فکر میکنید که این برنامه‌ریزی شده بود و چه هزینه‌ای الان مقامات جمهوری اسلامی دارن برای این مقایسه میدن؟ درود بر شما و بینندگان عزیزتون. ببین دوست من، شما وقتی حسین شریعت مداری اون واکنش رو خودش نشون میده، طبیعی است که چقدر آقای خامنه‌ای و حکومتش در غضبن، هرس میخورن. سال 72 پرزیدنت نیکسون به ایران آمد و حرفایی رو که ما از آقای ترامپ شنیدیم در ریاض خطاب به شاه فقید گفت و ایران در اون زمان ابرقدرت منطقه بود و عملاً سلطش بر خلیج همیشه فارس برقرار بود و کشورهای منطقه احساس آرامش میکردن که برادر بزرگترشون در ایران مراقب. امروز کاملا وضع فرق کرده. نگاه کنید، تنها خطری که در منطقه وجود داره در ابعاد وسیع‌تر در نگاه بکنیم جمهوری اسلامی است. آقای ترامپ بدون شک مشاورانی داشت، از جمله مشاوران ایرانی، که به او هشدار دادن به خلیج همیشه فارس نزدیک نشو، قلب ایرانی رو چنگ نزن، برعکس شرحی از احوالات امروزشون بده. وقتی آقای ترامپ راجع به برق، گرانی، راجع به معیشت مردم حرف میزنه، همزبان با مردم میشه که به شما تلفن زدن، مردم کوچه و خیابان ایران که دارن رنج میکشن. به همین دلیل به نظرم هیچ رئیس جمهوری در امریکا اینقدر در فاصله کوتاه در درون مردم جا پیدا نکرد و زمانی که اشاره کرد که این رژیم همه آبادی ها رو به ویرانه تبدیل کرده، من به یاد شعر زندیات اسماعیل خویی افتادم که هر بود را نبودی کردیم و هر نبود را بودیم. واقعا سفر تاریخی بود در همه ابعادش و نگاه میکنم ساکنان این سه کشور خلیج فارس و بقیهشون چقدر سربلندن، احساس غرور میکنن و ایرانی که باید در جایگاه ابرقدرت باشه به برکت وجود جمهوری اسلامی در چه شرایطی است. آقای نوری‌زاده، وقتی وارد این منطقه میشید، چه عربستان سعودی که حالا بخشی از توسعه‌اش نسبتاً جدیدتره، چه قطری ها که میان دوره‌ای تره، چه اماراتی ها که شاید کمی تاریخ و پیشینه طولانی تری دارن، میزان تمول و رونق اقتصادی خیلی عیانه، خیلی در چشم شما به وضوح دیده میشه و این توسعه داره به شدت بیشتر و بیشتر هم میشه. فقط هم در زمینه‌های انرژی و ساختمان‌سازی و اینها نیست، می‌بینیم در زمینه‌های مثل هوش مصنوعی و فضا هم دارن اینها ورود میکنن. این فاصله بسیار عمیقی که الان بین ایران و کشورهای حاشیه خلیج فارس داره به وجود میاد، چقدر به نظرتون میتونه ادامه دار باشه؟ اینها به شکلی شاید شبیه ساختمان‌های شیشه‌ای باشن در کنار یک سنگ انداز منطقه‌ای. آیا میتونن در چنین فضایی دو طرف خلیج فارس به همین شرایط فعلی ادامه بدن؟ ببینید، دوست من مسعود فک اشاره کرد به اینکه این یک دستاورد اقتصادی بزرگ بوده. نه، دستاورد سیاسی و دفاعی هم بوده. این کشورها عملاً الان در پناه ایالات متحده قرار گرفتن. حالا عربستان قرارداد داشت قبلا، کویت که تو سفر نرفت ولی قرارداد داشت، امارات و غیره، ولی امروز اینا احساس امنیت بیشتری میکنن. اما سنگ‌انداز در تهران روز به روز سنگ‌هاش کوچکتر میشه. یه وقتی حماس و حزب الله و هشت شعبی و حوثی‌ها و غیره همه در کنارش بودن. امروز در واقع قماربازی است که همه چیز رو باخته. شاید آرزوی قمار دیگر داشته باشه اما هیچ وسیله‌ای نداره. حتی تمام آزخا و حتی جوکراش هم از بین رفتن. اینه که جمهوری اسلامی الان به نظر من اگر سنگ اندازی بخواد بکنه نابود خواهد شد. حالا آقای ترامپ اونجا هست که رسما، بعد یه نکته رو کسی اشاره نکنه من اینجا بگم، هر سه کشور در استقبال از آقای ترامپ سنگ تمام گذاشت. در قصر یمامه، در قصر امیر قطر یا امارات، آقای ترامپ با مناظری روبرو شد که شاید در عمرش ندیده بود. در امریکا کاخ سفید ساختمان خیلی ساده است، ولی این در ساختمان‌های ایشون رفت
که براش حیرت برانگیز بود. بعد مشاهده کرد که شهرها در حال چه تحولی است، با نقشه ها روبرو شد. طبیعی است بیاد بگه اون رژیم داره ویران میکنه، اینا دارن میسازن. طبیعی است رهبری محمد بن سلمان و ملک سلمان رو ستایش بکنه. اینا به نظر من درسته. همه ما باید خوشحال باشیم که عامل جنگ داره کمرنگتر میشه، ولی من به عنوان یه ایرانی واقعا متأثر بودم وقتی میدیدم کشور من در این بازی هیچ نقشی نداره. ممنونم از شما. علیرضا نوری‌زاده، مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از دبی برای پوشش اخبار سفر دونالد ترامپ به خاورمیانه. درباره نتایج این سفر دیروز گفتگویی داشتم با امجد طاها، کارشناس مسائل استراتژیک خاورمیانه، و ابتدا از او درباره موضع رهبران کشورهای عرب به خصوص عربستان سعودی، امارات و قطر درباره مذاکرات فعلی بین ایران و آمریکا پرسیدم و اینکه آیا این کشورها امیدوارن توافقی حاصل بشه یا اونها به دنبال رفتن جمهوری اسلامی هستند. I think the Islamic regime in Iran has been a problem for everybody in the region. به نظر میرسه این بار این رژیم برای همه کشورهای منطقه، به ویژه برای جوانان، به موزری تبدیل شده. راستشو بخواید برای همه چیز. رژیمی که مردم خودش رو شکنجه میده، اعدام میکنه بدون اینکه اهمیتی بده طرف چه کسیه. زنها هیچ حقوقی ندارن، مردها هم همینطور. در این حال این رژیم به جای ساختن یک کشور که میتونست بر پایه تمدن بزرگ ایرانی باشه و به ملت‌ها و جوامع منطقه خدمت کنه، پاش رو به عراق و سوریه و یمن و لبنان باز کرده و از حزب الله حمایت میکنه. متاسفانه این رژیم اسلامی آن تمدن رو به زانو درآورده. در نتیجه دیگه کشورهای منطقه تمایلی به تحمل این وضعیت ندارند. کنار گذاشتن رژیم به یکی از گزینه‌ها تبدیل شده، ولی همزمان باید واقع بین باشیم، چون این رژیم میدونه که در حال پایان یافتن نوعی خودکشی سیاسی. یعنی چه؟ یعنی برای نجات خود به همه اطراف حمله خواهد کرد و حتی مردم ایران رو قربانی میکنه و ما این رو دیدیم. یک زن معترض خیلی ساده ممکنه اعدام بشه. اگر رژیمی از صدای یک زن انقدر بترسه، قطعا از بقیه هم میترسه و وقتی ترسیده حاضر همه چیز رو نابود کنه. به همین دلیل باید با واقع گرایی به سراغ رژیم ایران رفت. ترجیحاً با خود رژیم ایران، همانطور که بسیاری از مردم ایران ترجیح میدن خود رو پارسی بنامند، چون تمدن پارسی تمدنی پر افتخاره. هدف اینه که این رژیم رو وادار کنیم تا خودش رو بخشی از اون تمدن بدونه. همه در منطقه خواهان تغییر این رژیم هستند. در حداقل حالت تغییر رفتار اون. اگه قرار نیست رژیم عوض بشه، لااقل باید رفتارش نسبت به منطقه و دیگر کشورها اصلاح بشه. اما واقعا فکر می‌کنی که این چیزی ممکنه؟ چون همین رویکرد عملگرایانه‌ای که ازش صحبت می‌کنی همون چیزیه که ترامپ هم اخیراً درباره‌اش صحبت کرد. فکر می‌کنم در عربستان یا شاید قطر بود که گفت می‌خواد ایران هم کشوری شکوفا و ثروتمند باشه مثل دیگر کشورهای منطقه. اما من و شما می‌دونیم که نگاه رهبران ایران، جهانبینی اونها به دنیا خیلی متفاوته با همسایگان. ما نسبتاً خوشبینیم، ولی انتظاری از این رژیم نداریم. فقط به این دلیل خوشبین موندیم که راه دیگه ای نداریم. با این حال به نظرم تصمیم نهایی در واشنگتن گرفته میشه، نه در پایتخت‌های منطقه. ما ترجیح میدیم این پرونده با صلح یا یک تغییر اساسی به نتیجه برسه. واقعیت اینه که هیچ کس حاضر نیست وجود یک رژیم اسلامی با بمب هسته‌ای رو تحمل کنه. ایران با همین رژیم اسلامی با شبه نظامیان و موشک‌ها و سلاح‌های ابتداییشون ابتدا مردم خودش رو هدف قرار داد، بعد به کل منطقه آسیب رسوند. حالا تصور کنین اگر این رژیم به سلاح‌ها و قدرت‌های پیشرفته‌تری دست پیدا کنه، چه فاجعه‌ای به بار خواهد آمد. اما فرض کنیم ایران برنامه هسته‌اش رو کنار بذاره یا حتی به طور کامل حذف کنه. اونها که فعالیت‌های دیگرشون رو متوقف نمی‌کنن، مثل حمایت از نیروهای نیابتی یا نقشی که در کشورهای مثل لبنان و عراق و سوریه تا همین اواخر داشتن.
رژیم ایران میخواد در مذاکرات منطقه‌ای حضور داشته باشه. در دوران اوباما ما در اون مذاکرات جایی نداشتیم. به همین دلیل رژیم اسلامی ایران اون پولها رو صرف حمایت از میلیشیاها کرد و شروع به پرتاب موشک‌های بالستیک به سمت عربستان و حتی کعبه کرد. این رژیم نه به مسلمان‌ها اهمیت میده، نه به مسیحی‌ها، نه به یهودی‌ها. حتی حمله 7 اکتبر به زنان و کودکان در اسرائیل رو جشن گرفتن. حمله‌ای که با حمایت مستقیم این رژیم و تأمین مالی حماس انجام شد. همه از این رژیم آسیب می‌بینند. ما با رژیمی سر و کار داریم که کاملا غیر عقلانیه، رژیمی که نه اخلاق داره و نه ارزشی و احترامی به دیگران قائله. تنها راه برخورد با چنین موجودی اینه که یا به بیمارستان روانی سپرده شه یا با نهایت خونسردی با اون رفتار کنیم، چون ممکنه دست به هر جنایتی بزنه. هدف ما اینجا اینه که نشون بدیم ایران از تمدن غنیه، مردمی شریف داره، جووناش با استعدادن، زمین‌های حاصلخیز و اقلیمش فوق‌العاده است. چه چیزی این مملکت کم داره؟ فقط رهبری درست. و ما اینجا با ارائه یک نمونه موفق الگویی از رهبری رو به نمایش گذاشتیم. 53 سال پیش اینجا چیزی نبود، فقط یک بیابون بود. خب آخرای برنامه است. همکارم سمیرا قراری دوباره اینجا به ما پیوسته. این آخرین روز پوشش ویژه ما از سمیرا از اینجا در منطقه خلیج فارس. میدونم برای تو اولین بار بود که وارد این منطقه میشدی، وارد کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس. یکم از تجربه شخصیت بگو، هم در مورد این پوشش این چند روز سفر آقای ترامپ و همین که اصلا این منطقه رو چطور یافتی؟ ببین کلا خیلی تجربه تلخ و شیرینی برای من بود، چون خب حضور من اینجا به خاطر سفر آقای ترامپ بود و خب امنیتی که این سفر به من میداد، به خاطر اینکه با کاخ سفید ما آمدیم اینجا، اون چتر حمایتی کاخ سفید رو داشتیم، بودن در این منطقه که من فکر میکردم ممکنه درش احساس امنیت نکنم، که شاید اشتباه فکر میکردم، خب باعث شد که خیلی احساس آرامش بکنم. شیرین بود. بله، شما رئیس جمهوری آمریکا رو قدم به قدم دنبال میکنی، از تک تک کارهاش اطلاع داری، کجا رفت، چی کار کرد، میتونی از نزدیک بری جاهایی که رفته، جایی که قرار غذا بخوره، صحبتایی که کرده. همه اینها خیلی تجربه شیرینی بود برای من، ولی خیلی از طرفی به لحاظ شخصی تجربه تلخی بود، بسیار تلخ بود. و میتونم بگم که خب حالا روز اول هیچی که ما رسیدیم به جده و بعد به ریاض، شبی که آقای ترامپ در فروم سرمایه‌گذاری صحبت کرد، خب روزانه ده‌ها و ده‌ها تا سخنرانی میشنوی به عنوان خبرنگار، هیچ وقت ارتباط عاطفی شخصی نداری، همیشه فقط گوش میدی، فکر میکنی قبلا چی گفت، تناقضاش کجاست، حرفای جدیدش چیه، خبر تهیه می‌کنی، گزارش تهیه می‌کنی، اون رو به اطلاع بقیه میرسونی. خیلی ما ارتباط شخصی برقرار نمی‌کنیم با حرفا. ولی وقتی آقای ترامپ شروع کرد راجع به ایران حرف زدن، خب من میشم گوش می‌کردم، خب شروع شد راجع به ایران، الان بمب، الان موشک، و بعد هر چی گذشت و این حرفایی که زد که زمین سوخته کردند، که چه کردن، وقتشون رو صرف بدبختی مردم کردن، خیلی برای من شخصی شد و خیلی هم بصری ملموسه اینجا دیگه. خیلی ملموسه، همینو میخوام بهت بگم. توجه هم انگار یه بیدار باش بود برام، خیلی درگیرم کرد به لحاظ عاطفی و خیلی غمگینم کرد اون شب و فکر کردم چه رنگ و بویی از حقیقت داره و هیچ وقتش رئیس جمهور آمریکا اینطوری قبلتر با مردم ایران حرف نزده بود. همیشه با رهبران ایران از موضع رئیس جمهوری آمریکا حرف زده بود. این انگار حرف مردم رو داشت به رهبران جمهوری اسلامی گفت. برام خیلی جالب بود و بعد این واکنش مردم ایران در شبکه‌های اجتماعی خیلی ناراحت کننده بود. پیامایی که خود من گرفتم، قیاسی که می‌کردن که ما چه شدیم، خیلی تکان دهنده بود و بعد هی چشم منو بیشترم باز کرد به در و دیوار، به اینکه وسط این بیابانی که ما درش هستیم چه ساختن، سرسبزی که ایجاد کردن و تلخ بود فرداد و آرامشی که خودم اینجا احساس میکنم با همین لباسی که برای من همین حد پوشیدن هم کافیه. هیچ وقت فکر نکردم که حالا ما قراره چه بکنیم، ولی آیا در کشور خودم من با همین پوششی که الان دارم میتونم راه برم؟ وقتی شما در ریاض مثلا میبینی یه خط در میون مردم مذهبی سکولارن، یه خط در میون با فرهنگ بی فرهنگن، ولی کسی تو چپ نگاه نمیکنه به خاطر اینکه روسری نداری یا احساس بالاخره زندگی عادی داری میکنی. و اونقدر موضوع انتزاعی و
پیچیده نیست واقعا، یعنی خیلی ساده است دیگه. نگاه میکنی همه جای دنیا مردم میخوان زندگی بهتری داشته باشن، بچه‌هاشون آینده بهتری از خودشون داشته باشن و این منطقه هم به طور خاص به نظر میرسه که خیلی هاشون اون ایدئولوژی‌های سنتی رو کنار گذاشتن، خیلی نگاه پراگماتیک و عملگرایانه و عرفی دارن به آینده دنیا. تجربه جالبی بود در کنار تو اینجا در خاورمیانه. ممنونم، فرصت دیگه نداریم متاسفانه. ممنونم. سمیرا قره‌ای همکارم اینجا در دبی در امارات متحده عربی با ما و ممنونم از شما که در این چند روز گذشته ما رو در عربستان سعودی، قطر و در این 2 روز گذشته در امارات متحده عربی دنبال کردید. به این ترتیب پوشش ویژه این هفته ما در ایران اینترنشنال به پایان میرسه.